بهترین از این دیگر نبود از شعر استاد گل رخسار. دم خیلی کتاب هایی که من خواندم طولی سالها و بهترین همین انتخاب کردم که باید که همین با همین این چنان موافق میشید، یعنی که وطن ای مادری از طاقت تحقیر خسته، وطن ای شهچناری از شمال جهل بشکسته، زی بعدی 100,000 سال علمهای تو بر یادم رسند، فریاد خواهم کرد وطن با نامی تو، با ننگی تو، با عشق مجروحی نبردی تو، بجای عاشقانی غره مرگ و شیر مردی تو، بینای شهرت و شانی تو را بنیاد خواهم کرد، تو را آباد خواهم کرد. وطن بر جلال و بشانت قسم، با پاکی رودی روانت قسم، با کوه و بدشت و بدامانی تو، با مرغی بلند آشیانت قسم، که جان و تنم را فدایت کنم، همه هستیم را به پایت کنم، که جان و تنم را فدایت کنم، همه هستیم را به پایت کنم. قسم قسم به نامت قسم ای وطن. چند سال پیش چطوری که در یک از صحبت‌ها همراه شما در این مورد گفته بودیم، دو برادرمان از افغانستان از خراسان کهن بعد از گرفتن اجازه شما البته همین سرود سوگند وطندار را بازخوانی کردند، البته با یک کمتر یک شکل دیگر و حتی نماهنگش را هم ساختند، یعنی کلیپ هم ساختند، پورا نماهنگی به سوی حربی بخشیدند خیلی خوبم و در کوه‌های فکر می‌کنم هندوکش به فکر آمده اونجا ثبت کردند. لیکن چند پیش در شبکه‌های اجتماعی همین نماهنگ را در شبکه فیسبوک گذاشتند و در بین تاجیکان یک نوع بحث برانگیخته شد که گویا این سرود نخست آنها سروده باشند و بعدا شما همراه استاد تابش هلالی بازخوانی کرده باشید. خواهش میکنم از زبان خودتان به همین چیز روشنی انداخته شود، چون سخن از زبان لقمان خوش است. سوالی به مورد بدن. اصلا این بحث و مناظره ها و این ناباوری ها و این گپچه ها خیلی زیاد طول همین 17-18 سال آخر است. همه در این باره بحث میکنن، از ما سوال میکنن، ناراضگی میکنن، کسی هر کس به طرز خودگمانی دارد. اما این سرود، این شعر برای اولین بار برای همه عزیزانی که ما را میشنوند، این سرود، این شعر بسیار گران ارزش برای نخستین بار به خاطر ما نوشته شده است. خود استاد محمد زمان فیروز، اینجا کتاب استاد محمد زمان آینه دیدار، این شعر در این کتاب نیست. این شعر را بعد شنیدن سرودی بجز مهری وطن عشق دیگر نیست. به فرزندان با از ما وفادار، چو مرد به کفن میرد غم نیست. خدا از بی وطن مردن نگهدار. وقتی که این سرودم میشنوم از استاد بزرگ اسکندر عزیز، اشک میریزه این جنرال، اشک میریزد. همیشه انتظار بوده است که کس از طریق تلویزیون تاجیکستان در مزار شریف این سرود پخش میگرده. خوشبختانه همون وقتی که ما این سرود رو خواندیم، اولین بار در تاریخ تلویزیون روز 5-6 بار پخش میشد این سرود، از برکت همون رئیس تلویزیونی همون وقت. خوشبختانه با پای قدم این شخصی نجیب سرودهای ما بسیار پخش میشد و مردم با یک احساسی نجیبی را قبول میکردن و همین استاد بسیار همین سرود را انتظاری میکشیده. از احساس زیاد نسبت و همین شعر اسکندر بزرگ
همین شعر سوگند قسم رو می آفرد، ایجاد میکند و اینو خودش اینو با دستخط، اینجا دستخطی استاد محمد زمانی فیروز برای بینندگان عزیز، اگر اجازه پیداش نکنم باید پیدا شود، خیلی حالی تا پیدا شدنش، به خاطری که دستخطش خوندن شاید که مشکل باشه، استاد خودش اینو چاپ کرده است با دست. پیدا شد. اینا برای بینندگان عزیز در اینجا نوشته شده است. چی نوشته شده است؟ به خاطری که دستخط بسیار مشکل بود، حضور میری عزیز به پیشاهنگ خیرتمند و هنرمندی کشور تاجیک محترم جعفر جلال که برحق از هنرمندان ایجادکار آن سرزمینی همزبانی بنده می باشند در یک اشتیاق تمام تقدیم می دارم. با ادب و حرمت فراوان شاعر محمد زمانی فیروز 10 ینور سال 2007 میلادی شهر مزار شریف. اشعار مرا هست خریدار جهانی، لیکن بجز از شخصی سخندان نفروشم. پس باید بگویم به همه شما عزیزان که این شاهکاری از برکت این مردی بزرگ در سراسر دنیا پخش شد. تابیش ته کرسی این آهنگ را ایجاد کرد، اما در این آهنگی که ایجاد کرد تابیش کار زیاده هم بود. مثلا کی ای را باید بنوازد، چگونه این کدام مصرع ها باید که یعنی که انتخاب شود و ما در این انتخاب شعر 2 مصرع استاد را عوض کردیم. ما در اینجا شهرهای باستانی تاجیکستان خود را آوردیم، به خوجند و هم ظرفشانت قسم. وقتی یکی چون که استاد لایق هم گفته بود ظرفشان، حالا که ایراد میگرفتن که نه ظرفشان نادرسته، وقتی خواندم در اجرایات استاد لایق هم ظرفشان هست این واژه. ما اینو یعنی که میسه های این را عوض کردیم. بعد در اینجا از اسباب کلاسیک استفاده بردیم. برای اولین بار در این ترانه یعنی که ما با تابیش ایده کردم که باید در اینجا یک شعر خوانده شود، یعنی از استاد گل رخسار و در نوای چی؟ کدام اسباب؟ من میخواستم که در اونجا یا نه یا دوتار باشد، اما تابیش گفت که بیا از تنبوری کلاسیکی مثلا 6 مقام استفاده که خیلی اینم یک کار خوب بود، عجیب بود که ما در اینجا یعنی که کلاسیک خود را 1000 ساله های گذشته خود را آوردیم در یک مرسیلزه. وقتی این سرود پخش شد سفارت فرانسه نمایندش همسایه من بود ایپیصد بهادر آمد گفت که من میگویم که این آوازخوان در همسایگی من دوستی من میگن نه این کی باشد که اولین بار مرسیلز یک شعری یعنی که میهن پرستانه را آمیخته کرده، سینتز کرده، با کلاسیک پیوست کرده است. این برای اونا چقدر خوش آمد است که ما در بین یک سرودی یعنی که با شهامتی میهن پرستانه آمده یک باره تغییر میکند، 180 درجه تغییر میکند، میآید به عمق تاریخی 1000 ساله بخارا و سمرقند و بلخ باستان.